اخ عظما کجایی؟ ببینی بلای حل مشکلات اقتصادی نظام چطور خودم رو با آب آتیش میزنم. ملت کجام ببینن از چه تنگناهایی عبور میکنن. خاندوزی اون تن لشتو تکون بده دیگه. آخیش رسیدیم. خاندوزی شروع کن، صندوق رو خالی کن. قربان فرز میخواد. دیگه کلانتری همین پشته، بپر یه فرز ازشون بگیر کارو تموم کن. قربان دریرم میخواد. ای بابا چقدر بیورزه ای تو. قوه قضایی 100 متر اونورتره، بپر از اجهی دریل بگیر بگو ابرام واسه صندوق امانات میخواد. قربان دوربینام هست دیگه، اینا رو چیکار کنیم؟ خنگ بازی در نیار پسر، دوربینا رو دشمنای نظام پکوندن. بیا شروع کن. عظما سلام، کل صندوق امانات رو جارو کردیم. آفرین طیب الله. عظما جان به این میگن جهاد اقتصادی. سفره ملت رو که خالی کردیم، کوه و جنگل و دریا رو که خوردیم، فقط دزدی به سبک فیلم های هالیوودی مونده بود که اونم به حول قوه الهی عملی شد. الو کجا؟ جلوی بانک؟ نهار خود نه باشه. عظما میگن مالباخته ها اومدن جلوی بانک پولشون رو میخوان. برو برای بچه های نیروی انتظامی رو بفرست خاموششون کنن. پولا رو هم بیار ببینیم چی کارشون کنیم، به زخم سوریه بزنیم یا عراق. طیب الله.